تتمه حکایت خرس و آن ابله که بر وفای او اعتماد کرده بود. خرس هم از اژدها چون وارهید، وان کرم زان مرد مردانه بدید. چون سگ اصحاب کهف آن خرس زار، شد ملازم در پی آن بردبار. آن مسلمان سر نهاد از خستگی، خرس حارس گشت از دلبستگی. آن یکی بگذشت و گفتش حال چیست؟ ای برادر مر تو را این خرس کیست؟ قصه وا گفت و حدیث اژدها، قصه وا گفت و حدیث اژدها. گفت بر خرسی من دل ابلها، دوستی ابله بتر از دشمنی است. او به هر حیله که دانی راندنی است. گفت والله از حسودی گفت این، ورنه خرسی چه نگری این مهر بین. گفت مهر ابلهان اشوده هست، این حسودی من از مهرش به هست. هی بیا با من بران این خرس را، خرس را مگزین مهل هم جنس را. گفت رو رو کار خود کن ای حسود، گفت کارم این بود و رزقت نبود. من کم از خرسی نباشم ای شریف، ترک او کن تا منت باشم حریف. بر تو دل می لرزدم زندیشه ای، با چنین خرسی مرو در بیشه ای. این دلم هرگز نلرزید از گزاف، نور حق است این نه دعوی و نه لاف. مؤمنم یونزر به نور الله شده، هان و هان بگریز از این آتشکده. این همه گفت و به گوشش در نرفت، بدگمانی مرد را صدیس زفت. دست او بگرفت و دست از وی کشید، گفت رفتم چون نی یار رشید. گفت رو بر من تو غمخواره مباش، بوالفضولا معرفت کمتر تراش. باز گفتش من عدوی تو نیم، لطف باشد گر بیایی در پیم. گفت خوابستم مرا بگذار و رو، گفت خوابستم مرا بگذار و رو. گفت آخر یار را منقاد شو، تا بخسبی در پناه عاقلی، در جوار دوستی صاحب دلی. در خیال افتاد مرد از جد او، خشمگین شد زود گردانید رو. کین مگر قصد من آمد خونی است، یا طمع دارد گدا و تونی است. یا گرو بسته است با یاران بدین، که بترساند مرا زین همنشین. خود نیامد هیچ از خبث سرش، یک گمان نیک اندر خاطرش. ظن نیکش جملگی بر خرس بود، او مگر مر خرس را همجنس بود. عاقلی را از سگی تهمت نهاد، خرس را دانست اهل مهر و داد.